بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت شما شاگردان عزیز، خوش آمدید به یک دیگر از ویدیوی آموزشی مضمون ریاضی صف ششم و 12 شاگردان عزیز. موضوع درسی امروز ما عملیات چهارگانه حساب می باشد. در علم حساب شاگردان 4 عملیه اساسی وجود دارد که یکی عملیه جمع هست، 2 عملیه تفریق هست، 3 عملیه ضرب هست، 4 عملیه تقسیم هست که امروز ما و شما عملیه جمع مورد مطالعه قرار میدیم. عملیه جمع در لغت شاگردان عزیز یک جا نمودن را گویند و در اصطلاح یک جا نمودن اشیای همجنس را گویند. یک جا نمودن اشیای چی؟ همجنس را گویند. عملیه جمع شاگردان دارای اجزا هست به شکل زید. مثلا 2 جمع 3. در این قسمت شاگردان 2 جمع 3 میشه 5. 2 و 3 چی هست؟ اجزای جمع هست. اجزای جمع 5 که حاصلش از به نام حاصل جمعیات میشه. علامه جمع است. علامه جمع هست. در این قسمت شاگردان عزیز خط بر حیثیت چی دارم؟ حیثیت مساوی را دارم میباشه شاگردان عزیز. ما شاگردان عزیز میتونیم عملیه جمع هم به شکل عمودی و هم به شکل افقی انجام بدیم. مثلا 2 جمع 3 مساوی است. 2 رو که با 3 جمع بکنیم مساوی به چی میشه؟ مساوی میشه به 5 شاگردان عزیز. در این قسمت این علامه جمع است. 3 و 2 که از اجزای جمع است. این هم علامه مساوی است و 5 هم چی است؟ حاصل جمع می باشند. ما رو بدیم شاگردان عزیز عملیه جمع به شکل عمودی هست. به شکل عمودی. در این طریقه ابتدا اجزای جمع را طور زیر هم می نویسیم که مرتبه های یکسان زیر هم دیگر قرار گیرند و بعدا هر مرتبه را از طرف راست با مرتبه مساوی آن جمع نموده و در صورتی که حاصل مرتبه ها عدد 2 رقمی باشند رقم اول آن را نوشتن و رقم دوم آن را من حیث حاصل با رقم بعدی جمع میکنیم. به چه شکل شاگردان عزیز؟ به طور مثال 5 با 3 جمع میکنیم چند میشه؟ مساوی میشه به 8. یا هم 13 جمع 19 اعداد کم مرتبه از زیر یکدیگر نوشتیم و عملیه جمع از طرف راست و طرف چپ اجرا میکنیم. 3 جمع 9 میشه 12. 12 رقم یکویش رو مینویسیم و رقم دهویش چی میگیریم؟ حاصل میگیریم. 1 و 1 میشه 2. 2 و 1 حاصل میشه 3. مساوی شد به 32. یا هم 45083 جمع 12796 مساوی است. 36 میشه 9. 8 و 9 میشه ابدل 7 شو مینویسیم یک جا حاصل میگیریم. 0 را با 7 جمع کنیم مساوی میشه با خود 7. 7 یک حاصل میشه 8. 5 و 2 میشه 7 و 4 و 1 میشه 5. پس اگر عدد 45083 رو جمع 12796 بکنیم مساوی میشه با 57879. این شاگردان عزیز
جمع اعداد یک رقمی بود، اعداد دو رقمی و اعداد چند رقمی. عنوان بعدی ما شامل است عملیه جمع به شکل افقی هست. به شکل چی؟ افقی. در صورتی که اعداد در یک سطح نوشته شده باشد، ابتدا علامه مساوی را در آخر قرار داده و مرتبه های مربوط رو با هم جمع میکنیم. به چه شکل شامل است؟ به طور مثال 5 جمع 4 مساوی هستند. 5 با 4 جمع میکنیم، مساوی به چه میشه؟ مساوی به 9. یا هم 13 جمع 22 مساوی هستند. اعداد هم مرتبه رو با هم دیگه چی میکنیم؟ جمع میکنیم. 2 جمع 3 میشه 5. 2 جمع 1 میشه 3. یا هم میگیریم 122,034 جمع 1422 مساوی هستند. 2 رو با 4 که جمع بکنیم مساوی میشه به 6. 2 رو با 3 جمع بکنیم مساوی میشه به 5. 4 رو با 0 جمع بکنیم مساوی میشه پس خود 4. 1 رو با 2 جمع بکنیم میشه 3. در این قسمت چهار عزیز عدد 2 و 1 باقی ماند. چون کدام عدد دیگر نداریم با 2 رقم جمع بکنیم پس خودش رو مینویسیم. پس اگر عدد 122,034 جمع 1422 بکنیم مساوی به چند میشه؟ 123,456. عنوان بعدی ما شامل عزیز خواص عملیه جمع هست. اولین خاصیتش چی است؟ خاصیت تبدیلی هست. در خاصیت تبدیلی ما میتونیم جاهای اعداد با هم دیگر تبدیل بکنیم. اگر ما جاهای اعداد تبدیل بکنیم بازم در فاصلش چی نمیشه؟ تغییر نمیاد. مثلا اگر A جمع B باشه مساوی است با B جمع A. یعنی اگر ما 2 را جمع 3 بکنیم بازم مساوی با 5 است. اگر 3 را هم جمع 2 بکنیم بازم مساوی با 5 است. دومین خاصیت چی است؟ خاصیت اتحادی هست. به چه شکل؟ A جمع B با هم اتحاد میکنه و نتیجهش با C جمع میشه مساوی میشه به D. بازم اگر ما بگیریم اعداد در حالت اتحادی با یکدیگر بنویسیم بازم در فاصلش کدام تغییر نمیاد. یا هم میتونیم بنویسیم که A جمع B اتحاد میکنه با C بازم مساویش چی است؟ D هست. مثلا 2 جمع 7 جمع 1 مساوی است. 2 7 میشه 9 9 1 میشه 10. یا هم میتونیم بنویسیم 2 جمع 7 جمع 1 مساوی هست. 2 جمع 7 میشه 9 9 1 میشه 10. میبینید که در فاصل کدام تغییر نامد. شاگرد عزیز خاصیت بعدی شاگرد عزیز خاصیت سوم خاصیت بستگی جمع است. بستگی جمع است. به چی معنا شاگرد عزیز؟ اگر A جمع B شود مساوی میشه به C. اگر A و B شاگرد عزیز A و B شامل اعداد حقیقی باشد پس حاصلش که C هست نیز شامل اعداد چی است؟ اعداد حقیقی است. مثلا اگر ما 6 جمع 5 بکنیم مساوی میشه به 11. اگر 6 و 5 شامل اعداد حقیقی باشد پس حاصلش که 11 هست نیز شامل اعداد حقیقی هست. چهارمین خاصیت که در عملیه جمع وجود داره عنصر عینیت است. چی هست؟ عنصر عینیت هست. به چه معنا؟ A جمع 0 مساوی به A. یعنی هر عددی که جمع 0 بکنیم بازم مساوی به خود عدد است. پس عنصر عینیت در عملیه جمع چی است؟ عنصر عینیت در عملیه جمع 0 است. مثلا 10 جمع 0 مساوی میشه به 10. 5 جمع 0 مساوی میشه به 5. یا هم 22 جمع 0 مساوی میشه به 22. دوباره خود عدد میشه. خوب شاگردان عزیز این بود جلسه امروزی ما. تا جلسه بعدی که با یک موضوع جدید در خدمت شما قرار میگیریم. شما رو به خداوند پاک میسپارم.